تو ویدیو قبل فرمودیم که فرهاد یه چک داشت که پاس نمیشه. رحیم دوست فرهاد اعتماد اون رو جلب میکنه و بهش میگه خودم برات وکیل میگیرم و همه هزینه ها رو هم پرداخت میکنم. هر وقت پولت رو گرفتی 20% رو به من بده. اما طی جریاناتی رحیم علیه فرهاد طرح دعوا کرد و اون رو انداخت زندان. چند تا سوال حالا برام پیش اومده که میخواستم از خدمتتون بپرسم. فرهاد واقعاً به رحیم بدهکار نبوده؟ نه آقای دکتر، واقعا هیچ بدهی بهش نداشت. پس چطور دادگاه اونو محکومش کرد؟ رحیم بعد از اینکه لوایح و صورت جلسات رو فرهاد امضا میکنه، متن اونا رو جوری جعل میکنه و تغییر میده که انگار فرهاد بهش بدهکاره. بعد با همین اسناد جعلی علیه فرهاد طرح دعوا میکنه و اسناد جعلی رو به دادگاه ارائه میکنه و مدعی میشه که از فرهاد طلبکاره. خب دادگاه هم با توجه به اسناد جعلی فرهاد رو محکوم میکنه. چرا فرهاد تو دادگاه از خودش دفاع نکرد؟ مگه نمیتونست از دادگاه بخواد که اسناد کارشناسی بشن؟ خب فرهاد روحش از این ماجرا خبر نداشت. هیچ ابلاغی به دستش نمیرسه که بدونه چه خبره. چطوری میشه هیچ ابلاغی براش نرفته باشه؟ چون رحیم آدرس همسایه خودش رو به عنوان آدرس فرهاد به دادگاه از طریق پست اعلام میکنه تا هیچ ابلاغی به دست فرهاد نرسه و همه ابلاغای فرهاد به دست کی میرسه؟ به دست همسایه رحیم. بعد رحیم میرفته ابلاغای فرهاد رو از همسایه‌اش میگرفته و بعدش هم یه لایحه از طرف فرهاد جعل میکرده به نفع خودش و اونو به دادگاه ارائه میکرده. مگه ابلاغ‌ها به نام فرهاد نبوده؟ چرا همسایه‌اش اونا رو به رحیم تحویل میداده؟ یعنی همسایه رحیم با رحیم همدست بوده؟ نه، همدستش نبوده. رحیم خودش رو به همسایه‌اش به اسم فرهاد معرفی کرده بود و بعد میره به اسم فرهاد ابلاغ‌های فرهاد رو از همسایه‌اش میگیره. رحیم لوایح فرهاد رو خودش شخصاً به دادگاه تحویل میداده؟ مگه دادگاه ارضا هویت نمیکنه؟ نه، رحیم کارشو بلد بوده، شخصا که نمیداده. هر چیزی که مربوط به فرهاد میشده هم از لایحه، صورت جلسه، آدرس با پست به دادگاه ارسال میکرده. اینطوری یعنی رحیم خودش هم نقش خواهان رو بازی کرده هم نقش خواندر، درسته؟ بله دقیقاً. فرهاد آخرش نتونست اثبات بکنه که رحیم با جعل کلاهبرداری تونسته رأی بگیره؟ چرا؟ ما علیه رحیم شکایت کردیم و دادگاه اسناد کارشناسی کرد، معلوم شد جعلیه. همسایه رحیم هم شهادت داد که شهادتش خیلی به حقانیت فرهاد کمک کرد. کلی دلایل و مدارک دیگه هم توی این سالها جمع‌آوری کردیم که همش در مجموع باعث شد که دادگاه رحیم رو به اتهام جعل و کلاهبرداری به حبس و جزای نقدی و رد مال محکوم کنه. چرا فرهاد به رحیم این همه اعتماد کرد؟ اعتماد فرهاد از اونجایی شروع میشه که رحیم اصل چک رو به فرهاد برمیگردونه. اینطوری خیال فرهاد راحت میشه، میگه دیگه چه مشکلی میخواد به وجود بیاد. اصل چک که دست خودم، هزینه ها رو هم کی داره میده؟ رحیم. حق الوکاله هم کی میخوام بگیرن؟ آخرش میخوام بگیرن. خب قاعدتاً فرهاد فکر میکرده رحیم خیلی آدم خوب و کار درستیه، چه مشکلی میخواد به وجود بیاد. فرهاد لوایح رو که رحیم بهش میداده نخونده امضا میکرده؟ نه خب قاعدتاً میخونده، اما خب چون همش اصطلاحات حقوقی بوده خیلی سر در نمی آورده و چون خیلی به رحیم اعتماد داشته اصلا تصور نمی کرده که رحیم بعداً بره یه مطالبی رو به نفع خودش به اونا جلب کنه و اضافه کنه و علیهش در دادگاه استفاده کنه. فرهاد مستقیما وکیلی که رحیم بهش معرفی کرده بود نمیبینه؟ پیشش نمیره؟ اصلا وکیلی در کار نبوده، همش فریب و دروغ بوده. رحیم به دروغ به فرهاد میگه وکیل شیرازه و تو سخت دهی بخوای بری شیراز رو بیای. من که دائم دارم میرم شیراز رو بیام، لوایح و صورت جلسات رو میارم تو امضا کن، میبرم تحویل وکیل میدم. خب فرهاد خوشخیالم از خدا خواسته قبول کرده. خونه فرهاد که مزایده شده بود چی شد؟ بعد از اینکه رأی حقوقی نقض شد مزایده ابطال شد و خونه رو دوباره به فرهاد برگردوند. فرهاد چقدر زندان بود؟ حدوداً 3 ماه. چقدر طول کشید تا بتونه حقوقش رو بگیره؟ 6 سال طول کشید. کلی هم هزینه کرد. بنده خدا هم خودش هم خانواده‌اش تو این سالا خیلی اذیت شدن.
آخرش چی شد؟ پرونده بسته شد؟ بله، پرونده بسته شد و رحیم بعد از اینکه چند سال متواری بود با کمک پلیس ویژه دستگیر شد و افتاد تو زندان. اما خب رحیم هنوز دست بردار نبود دیگه. چطور؟ توی زندان مرتب شکایت‌های فوقی علیه فرهاد طرح می‌کرد تا بلکه بتونه اون رأی کیفری رو نقض کنه و از زندان آزاد بشه و دوباره خونه فرهاد رو از چنگش در بیاره. فرهادم مجبور همچنان برای دفاع از خودش هزینه کنه و وکیل بگیره. اون توضیح هست بخواین اضافه بفرمایید؟ بله، میخواستم یه نکته‌ای رو خدمتتون بگم. رحیم یک ترفند دیگه هم به کار برد. چه ترفندی؟ همون موقعی که علیه فرهاد بابت چک اقدام میکنه 3 بار به اتهام خیانت در امانت علیه فرهاد شکایت میکنه. شکایت کیفری که برای چی؟ برای اینکه بتونه فرهاد رو بندازه زندان و فرهاد برای اینکه از زندان نجات پیدا بکنه زودتر خونش رو بابت بدهی خیالی البته رحیم به اون بده و حالا تا بیاد ثابت بکنه که اصلا جری بوده رحیم خونه رو فروخته و رفته. خب چرا 3 بار شکایت کرده؟ آخه دوباره اول منع تعقیب صادر میشه، اما ماشاءالله اینقدر پیگیر بوده بالاخره بار سوم موفق میشه که فرهاد رو به اتهام خیانت در امانت به 3 سال حبس محکوم کنه که خوشبختانه این رأی رو هم تونسته نقض کنه. نکته قابل توجهی دیگه میدونید چی آقای دکتر؟ اینه که فرهاد تو هیچ کدوم از دادگاه‌ها چه کیفری چه حقوقی شخصا حضور پیدا نمیکنه. تمام لوایح توسط رحیم با پست به دادگاه ها ارسال می شده. هیچ دادگاهی هم شک نمیکنه چرا فرهاد تو تمام این لوایح دائما داره اقرار میکنه من به رحیم بدهکارم، من گناهکارم، رحیم آدم خوبیه، رحیم هرچی میگه درست میگه. خلاصه همه چی دست به دست هم داد تا فرهاد بیچاره سالها گرفتار این کلاهبردار بشه. به نظر شما مهمترین اشتباه فرهاد چی بود؟ اعتماد بیجا به رحیم. در تمام این سالها هیچ وقت فرهاد از رحیم نمیپرسه اون دادگاهی که براش طرح دعوا کرده کجاست. اگه خود شخصا میرفت دادگاه متوجه میشد که دعوا علیهش طرح شده نه به نفعش. و دیگه این که صورت جلسات و لوایحی رو امضا میکنه که تخصصی بوده و خیلی سر در نمی آورده و هیچ وقت هم با هیچ وکیلی مشورت نمیکنه. خب به هر حال فرهاد بابت اعتماد بیجایی که به رحیم کرده بود همیشه خودش رو سرزنش میکنه. خیلی ممنونم خانم دکتر. مردم عزیز خیلی مراقب باشید که مثل فرهاد دام این شیادا نگید. بی جهت به کسی اعتماد نکنید، خصوصا به خاطر تعارف و رودربازی. حتما قبل از امضای هر قرارداد یا سندی با یه وکیل مطمئن یا حقوقدان متخصص مشورت کنید.